امشب در 24 قطعنامه حمایت از اعتراضات در ایران در سنای آمریکا. رئیس کمیته روابط خارجی گفته سنای آمریکا هم مثل مجلس نمایندگان قطعنامه حمایت از اعتراضات ایران رو تصویب میکنه. برگزاری مراسم 40 محمود احمدی و حسین سعیدی در ایزه و صدور احضاریه برای والدین کیان پیرفلک. گزارش مجله تایم از قاچاق پایانه‌های استرالینک به ایران. وزارت خارجه آمریکا به خبرنگار ایران اینترنشنال گفته دولت ایالات متحده به این برنامه کمک مالی نمی‌کنه. و اشرف غنی بدترین رهبری بود که دیدم. او یک متقلب تمام عیار بود. اظهارات تند مایک پومپئو علیه رئیس جمهوری سابق افغانستان در کتاب جدیدش. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. خانم و آقایان سلام و وقت بخیر. به دنبال تصویب قطعنامه حمایت از اعتراضات در ایران در مجلس نمایندگان آمریکا، حالا باب منندز رئیس کمیته روابط خارجی از اقدامی مشابه در سنای آمریکا خبر داده. تعدادی از سناتورها از هر دو حزب در گفتگو با آرش علایی خبرنگار ما از این طرح استقبال کردند. من فکر می‌کنم این یک اقدام و یک پیام مناسبه. فکر می‌کنم واضحه که دولت ایران رفتار بدی با مردمش در طول سالهای گذشته داشته و الان هم داره. بن کاردین سناتور ایالت مریلند هم در مصاحبه با آرش علایی گفته از معترضان ایرانی حمایت میکنه. تاریخ ایران و مردم ایران شگفت انگیزند. ما از مردم ایران حمایت میکنیم. هرچند جمهوری اسلامی این کشور رو در مسیر غلطی انداخته، نه تنها درباره نقض حقوق بشر در داخل ایران، بلکه در حمایت از تروریسم بین المللی. بنابراین ما از ایرانیان و خواسته های اونها و حکومتی که بازتاب دهنده ارزش‌های این مردم باشه حمایت می‌کنیم. آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، میدونم با چند تا از سناتورها صحبت کردی که بخش از اون رو پخش کردیم. چطور می‌بینی روی کرد اونها رو؟ آیا همون اتفاقی که در مجلس نمایندگان افتاد در سنا هم خواهد افتاد؟ آرش، اگر صدای ما رو میشنوی در مورد رویکرد سنا پرسیدم. این قطعنامه مدت هاست که دو حزب در موردش دارن با هم مشورت میکنن که تصویبش کنن. داستان این است که کنگره 117 هم بله من صداتو میشنوم. داشتم عرض میکردم مدت هاست که سنای آمریکا میخواد که این قطعنامه رو تصویب بکنه. داستان این بود که در مجلس نمایندگان تا 2 هفته پیش قدرت دست دموکرات ها بود. کنگره 118 هم وارد شد. 2 هفته پیش قدرت دست به دست شد. به جمهوری خواهان قدرت بیشتری داد. در کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان خانم کلادیا تنی، آقای مایکل مککال، این 2 عضو ارشد حزب جمهوری خواه، اسمشون رو بیشتر خواهیم شنید در این 1-2 سال آینده احتمالاً، از مخالفین سرسخت جمهوری اسلامی اومدن و راجع به این قطعنامه 2-3 ماه صحبت کردن. مسئله این بود که الان که جمهوری خواها وارد شدن احساس اعتماد به نفس بیشتری دارن و بعد هم بین مجلس نمایندگان و سنا به نظر می آمد مشورت هایی صورت گرفته برای اینکه 2 تا قطعنامه جداگانه تصویب نکنن، یک قطعنامه واحد باشه و یک شکل باشه. حالا شنیده های من اینجا از بعضی از اعضای کنگره و خبرنگاران دیگه حاکی از این است که احتمالاً روز جمعه هم مجلس نمایندگان آمریکا قطعنامه یا قانون جدیدی رو تصویب خواهد کرد. به افتخار مهسا امینی، به اسم مهسا امینی نامگذاری شده است به اسم قانون مهسا یا قطعنامه مهسا. این هم چیزی است که مدت هاست جمهوری خواهان میخواهند. مقداری بحث برانگیز است به خاطری که در اون پیشنویسی که من دیده بودم 1-2 هفته پیش ازش صحبت از این بود که بعضی از تحریم ها علیه بیت رهبری و نهادهای زیر نظرش رو در قانون بیاره. اون وقتی رئیس جمهوری آمریکا نمیتونه بیاد با یه امضا این تحریم ها رو بشکنه و صد تحریم ها رو در مقابل ایران برداره. بنابراین احتمالاً بین کاخ سفید، مجلس نمایندگان و سنا
به نوعی اختلاف نظر در این زمینه وجود داره، مگر اینکه حاضر شه کاخ سفید مواضعش رو نزدیک کنه به مواضع جمهوری خواهان. بعید هست با وضعیتی که فعلا دولت بایدن داره و حزب دموکرات هم که الان با هر کدوم از نماینده‌هاشون من صحبت میکنم، حتی امروز هم صحبت کردم، نظرشون بود که هنوز میخواهند به برجام برگردن. یکی از سناتورهایی که باشون صحبت کردم در این زمینه سناتور کریس مرفی بود، سناتوری که از حزب دموکرات هست و مدت‌ها خواهان بازگشت به برجام است. در مورد قطعنامه مجلس نمایندگان ازش پرسیدم و آقای سناتور مرفی به من چنین گفت: ما باید در کنار مردم ایران باشیم. تا الان ما یک سری تحریم‌ها علیه مقاماتی که این کارزار سرکوب رو در ایران رهبری می‌کنند اعمال کردیم، اما همچنان با توجه به اینکه جمهوری اسلامی سعی داره با قطع راه‌های ارتباطی به سرکوب‌ها ادامه بده، از روش‌های دیگه‌ای که میتونه کمک کنه صدای معترضان شنیده بشه استقبال می‌کنیم. با توجه به اینکه ما حضور دیپلماتیک در داخل ایران نداریم، اقدامات محدودیه که میتونیم انجام بدیم، اما میتونیم صدامون رو بلند کنیم و من خوشحالم که کنگره این کار رو کرده و به این اقدام مجلس نمایندگان افتخار میکنم. آرش، این تصمیمات قانونگذاران آمریکایی چه تأثیری میتونه روی دولت بذاره، روی دولت آقای بایدن؟ ببین، دیروز هم من با سفیر اسبق آمریکا صحبت کردم، آقای دنیس راس، نماینده ویژه پرزیدنت اوباما. نزدیک است به آقای بایدن خیلی و جزو اون دموکرات‌های میانه‌رویی است که جمهوری خواهان هم زیاد باش صحبت می‌کنن در این زمینه. مسئله این است که به نظر میاد در حال حاضر یک دولت آمریکا وارد رزمایش خیلی جدی شده با اسرائیل، رزمایشی با شرکت بیش از 140 هواپیما، رزمایشی که در اون از نیروهای فضایی، از نیروی هوایی، نیروی دریایی، نیروی سایبری، از امکانات منهدم کردن یا تضعیف سیستم‌های پدافند دفاعی استفاده شده است. امریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها با هم کار کردن در این رزمایش و دنیس راس به من گفت به یاد نداره همچین رزمایشی در تاریخ دو کشور. این سیگنال بسیار مشخصی است به جمهوری اسلامی. آقای دنیس راس هم به من گفت دیروز که این یک رزمایشی است برای تمرین کردن به در واقع تأسیسات هسته ایران. عاقلانه نیست ایشون گفت دولت بایدن بخواد وارد درگیری نظامی بشه با جمهوری اسلامی بدونی که در این زمینه تمرین انجام بده. بنابراین الان دولت بایدن داره به صورت عملی نشون میده با این رزمایش به جمهوری اسلامی که اگر برنگره به میز مذاکره، اگر این غنیسازی 60% به بالا رو بخواد ادامه بده، احتمالاً باید با پیامدهای احتمالاً نظامی اون روبرو بشه. در مورد دوم هم داستان این است که خیزش انقلابی مردم ایران، حتی اون دموکرات هایی که خیلی سرسختانه خواهان برگشت به برجام بودن، مثل همین سناتور کریس مرفی رو فعلا مردد کرده. الان خیلی خبر خوبی نیست برای دموکرات ها اگه جمهوری اسلامی فردا بیاد بگه بله من همه شرایط شما رو قبول دارم، مجبورم بشینن سر میز امضا کنن. نمیخوان امضاشون رو دموکرات ها بذارن پای سندی که حکومت بچه‌کش جمهوری اسلامی پای دیگرش هست. به جمهوری خواهان بسیار ملات خواهد داد برای اینکه بخوان حمله کنن به دولت بایدن، برای اینکه بخوان حمله کنن به بعضی از همین سناتورهای دموکراتی که 2 سال دیگه موعد انتخاباتشون خواهد بود و اینکه حکومت جمهوری اسلامی در رزومه شما باشه در شهر واشنگتن دی سی در هیچ جایی برای شما اعتبار حساب نمیشه. ممنونم از تو آرش علایی، همکارم از کنگره آمریکا. امروز مراسم نمادین 40م محمود احمدی از کشته شدگان اعتراضات در ایزه برگزار شد. از اونجایی که پیکر او به خانواده‌اش تحویل داده نشده، خانواده احمدی به رسم بختیاری‌ها لباس‌های فرزندانشون رو در یک اقدام نمادین به خاک سپردند.
شماری از خدمتگزاران و سرایداران مدارس در مقابل ساختمان وزارت آموزش و پرورش در تهران تجمع کردند و خواستار رسیدگی به مشکلات معیشتی شدند. همینطور ویدیوهایی رسیده به ایران اینترنشنال که نشون میدن که کارگران کارخانه شکلات فرمند در کرج هم روز پنجشنبه اعتصاب کردند. تجمع کارگران این کارخانه در اعتراض به دستمزدهای ناکافی و وضعیت نامناسب معیشتی بوده. شیشه فرمند 1401 اعتراض بچه‌های فرمند یک همیشه همه پشتشونو کردن به مدیرا چون میدونن که کسی نمیخواد جواب درست بهشون بده. شیشه 11401 اعتراض بچه‌های فرمند به کسری حقوقشون. مرداد پیرفلک عموی کیان پیرفلک کودکی کشته شده در اعتراضات ایزه در استوری صفحه اینستاگرامش نوشته که برای والدین کیان از سوی مقامات قضایی احضاریه صادر شده. او نوشته بعد از اینکه همسر برادرش رو از کار تعلیق کردن، حالا برای برادرش که هنوز توان نشستن هم نداره و با وجود زخم‌های عمیق و تن بیرمق تحت مراقبت 24 ساعته پزشکی احضاریه فرستادن. مجله تایم نگاهی کرده به تلاش‌های مخفیانه برای قاچاق دستگاه‌های اینترنت استارلینک به ایران و نوشته اگر 5000 دیش استارلینک در ایران فعال بشه، یک شبکه اینترنت در سایه ایجاد خواهد شد که در رساندن صدای مردم ایران به جهان نقش موثری خواهد داشت. به نوشته این مجله، تلاش ایرانیان خارج از ایران در حمایت از مردم داخل و ایجاد راه‌های دسترسی به اینترنت آزاد برای اونها ادامه داره. تلاشی که یکی از بزرگترین نمودهاش واردات قاچاقی اینترنت ماهواره‌ای استارلینک. همکارم سمیرا قرایی دقایق پیش از بدانت پاتل، معاون سخنگوی وزارت خارجه آمریکا، درباره اقدامات دولت بایدن برای اجرایی کردن طرح دسترسی آسان ایرانیان به اینترنت پرسید. ما در مورد این موضوع چند ماه پیش صحبت کردیم. اجرایی کردن این تصمیمات در حوزه اختیارات بخش خصوصیه. وظیفه دولت معرفی گواهینامه‌های مربوط برای برقراری ارتباط آزاد بین ایرانیان داخل کشور و همچنین ارتباط اونها به بقیه جهانه. در مورد ایران ما قدم‌های زیادی برداشتیم. جدیدترینشون که روز دوشنبه بود مربوط به تحریم‌هایی بود که علیه مقامات ایرانی وضع کردیم تا حکومت جمهوری اسلامی رو برای نقض وحشتناک حقوق بشر پاسخگو کنیم. البته که من در مورد اقدامات آینده نمیتونم صحبت کنم، اما ما به همراه شرکامون و در گفتگوهای چند جانبه قدم‌های لازم رو برای حمایت از مردم ایران برمی‌داریم. سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه به ما پیوسته. سمیرا، بر اساس این مقاله و گزارش قبلی که به دستمون رسیده و اطلاعاتی که از روی زمین هم به دست خبرنگاران میرسه، به نظر میاد که این استارلینک آرام آرام از یک چیزی که شاید ممکنه کار بکنه داره به یک کمک عملی دست کم برای بخشی از فعالان تبدیل میشه. همینطوره، داره بر شمار دیش‌های اینترنت ماهواره استارلینک در ایران افزوده میشه، برخلاف اون گزارش وال استریت ژورنال که پیشتر آمده بود و درش یک عدد و رقمی آمده بود از اینکه چه تعداد استارلینک در حال حاضر در ایران فعال هست. این گزارش تازه‌ای که تایم منتشر کرده درش عدد و رقم ما نداریم، نمیدونیم در حال حاضر چه تعدادی دیش ماهواره استارلینک در ایران فعال هست، اما اون چه که میدونیم تلاش‌هایی که فعالان دارند انجام میدن برای اینکه بتونند این دیش‌های ماهواره‌ای رو به داخل ایران برسونند. حتی یکی از این فعالان که با تایم صحبت کرده سفر کرده به یکی از کشورهای همسایه ایران تا از اونجا بتونه رصد بکنه بر نحوه ورود استارلینک به ایران و فعالانی هستند که حالا در آمریکا دارن فعالیت میکنند، دارن پول‌هایی رو به شکل خیریه جمع‌آوری میکنند. حتی در گزارش تایم از یکی از خیرین ایرانی که در کالیفرنیا زندگی میکنه صحبت میشه که تعداد 100 دیش ماهواره استارلینک رو خریداری کرده. خب خود این دستگاه ماهواره دستگاه ارزونی نیست و بعد هم یک اشتراک ماهانه‌ای بیش از $100 داره که خب همه اینها نیازمند هزینه‌های بسیار زیادی هست که خیرین ایرانی باید تقبل بکنند و فعالانی باشند که بتونند این بسته‌هایی که خریداری شده رو اینها رو مجدداً باز میکنند، دوباره بسته‌بندی میکنند به شکلی که قابل شناسایی نباشه برای مأموران
بحران مرزی و بعد هم به دست قاچاقچیانی برسونند که بتونند به شکل امن اینها رو به داخل ایران ببرند. در تایم به این مسئله اشاره شده که بسیاری از نیروهای سپاه پاسداران خودشون در کار قاچاق هستند. در نتیجه پیدا کردن قاچاقچیانی که امن باشن، مسئله امنیتی نداشته باشن، خود این مسئله است و یکی از این فعالین کارش این هست که رصد بکنه مسائل امنیتی قاچاقچیان رو و قاچاقچیان دارند خب زندگی خودشون، جان خودشون رو به خطر میاندازند به خاطر اینکه این ماهواره یا اون کیت اینترنت ماهواره استارلینک خودش میتونه ابزار جاسوسی باشه به زعم جمهوری اسلامی ایران و اگر که یک قاچاقچی رو با استارلینک بگیرن میتونن به راحتی به او انگ جاسوسی بزنند و خب زندگی او در خطر قرار میگیره. گزارش تایم بسیار مفصل هست، با تحلیلگران هم صحبت کرده، کسانی که میگن در حال حاضر استارلینک بدل داره میشه به اکسیژن برای اعتراضات در ایران و اگر که تعداد دیش هایی که در داخل ایران فعاله به عدد 5000 دیش برسه و بعد از اون ما میتونیم از یک اینترنت در سایه صحبت بکنیم و اگر که جمهوری اسلامی بخواد هر تمهیدی بزنه، بخواد اینترنت رو قطع بکنه، بخواد اختلال ایجاد کنه، اگر 5000 استارلینک باشه به هیچ عنوان نمیتونه صدای اعتراضات مردم رو در اون زمان خاموش بکنه و به راحتی این اینترنت در سایه میتونه سبب بشه که جهان بشنوه که داخل ایران چه خبر هست و چه رویدادهایی داره به وقوع میپیونده. همین مسئله خب حمایت‌های مالی، گفتم استارلینک چیز ارزانی نیست رو من از وزارت خارجه پرسیدم که با هم شنیدیم که خب قطعیت گفت که دولت بایدن حمایت مالی نمیکنه. این در حالی که ما در رابطه با اوکراین دیدیم که هم دولت یک فاندی رو، یک مبلغ، یک بودجه رو در نظر گرفت برای کمک به اوکراین و هم خود شرکت اسپیس ایکس آقای ایلان ماسک فکر می‌کنم 3667 دستگاه رو به شکل مجانی در اختیار مردم اوکراین قرار دادند و بعد اون هزینه ماهانه که بیش از $100 هم هست رو اون رو هم اومدن حذف کردن، ولی در رابطه با ایران ما این مسئله رو فردا نمی‌بینیم. ولی خب سمیرا اونجا در مورد اوکراین خود دولت مستقر محلی خب داره همکاری میکنه، در مورد ایران طبیعتاً قاچاق هست دیگه. من نمیدونم چقدر دولت ایالات متحده راضی باشه که اگر هم بخواد پشت پرده کمک بکنه عیان بخواد اونو اعلام بکنه. تو بالاخره با سازوکارهای وزارت خارجه و اینا شاید بیشتر آشنا هستی، چقدر ممکن هست که اگر همچین کمکی هم بخوان بکنن اصلا اونو علنی اعلام بکنن؟ دقیقاً به نکته بسیار درستی اشاره می‌کنی، چون من این مسئله اوکراین رو از معاون سخنگو پرسیدم. همین تفاوتی که الان تو بهش اشاره می‌کنی رو او هم به همین تفاوت اشاره کرد، اینکه خب در رابطه با اوکراین یک دولت دیگه اومده حمله کرده به تمامیت ارضی اون کشور و ماجرا متفاوت هست. از همون ابتدای امر ماجرای اوکراین با ایران بسیار متفاوته. در رابطه با ایران بحث قاچاق مطرحه، بحث دور زدن اون قوانین گمرکی و قوانین مرزی مطرحه و اینکه یک دولت دیگر مثل ایالات متحده بخواد دخیل شه در یک مسئله غیرقانونی، خب این سوال بسیار بزرگیه که آیا میخواد دخیل شه یا نه و اگر هم دخالت کرده اصلا میخواد راجبش عمومی صحبت بکنه یا نه. مسئله حمایت مالی رو خب میدونیم که در گفتگو با ما انکار کردند، اما در مجله تایم گزارشی که امروز منتشر کرده در اون یک نقل قول از یکی از سخنگویان ارشد وزارت خارجه آمده که میگه که ما در رابطه با کانال‌ها و ابزارهای حمایتیمون جزئیاتی نمیتونیم ارائه بدیم. یک بحث از همین وزارت خارجه است که اگر بخوان حمایت بکنن به چه ترتیبی هست. بحث دیگر اینه که همه داستان به وزارت خارجه محدود نیست. ما فکر می‌کنم چند ماه پیش بود که رئیس CIA یک گفتگوی با یک از تلویزیون آمریکایی کرده بود و ازش پرسیده بودند که آیا می‌خواید دخالت بکنی، از آقای برنز که می‌خواید در قاچاق دخالت بکنید، که جواب نداده بود. در واقع تکذیب نکرده بود اما جواب نداده بود. پس این یک ناحیه خاکستریه، اینکه چقدر بخوان به لحاظ مالی بازوهای دیگر بخوان کمک بکنند که قاچاق صورت بگیره، یک مسئله خاکستریه که ما نمیتونیم، چون نه تکذیب میکنن نه تایید میکنند. اما اینکه بیان مثلا دولت بایدن مثل اوکراین بیاد یک فاندی در نظر بگیره، $1 میلیون $2 میلیون بده به اسپیس ایکس و بگه که این تعداد ماهواره رو
بخرید، خب این رو تکذیب میکنند، اما اینکه آیا کمک میکنند، آیا یک شبکه‌ای وجود داره که دولت آمریکا هم بخواد ازش حمایت بکنه رو ما نمیدونیم. اون چیزی که در گزارش تایم میشه دید اینه که فعلا این مأموریت بیش از هر چیز بر دوش خیرین ایرانی هست که به لحاظ مالی کمک میکنند و بر دوش فعالانیه که دارن این شبکه رو میچینن، دارن قاچاقچیان رو پیدا میکنند، راههای امن پیدا میکنند که بتونن استارلینک رو به دست مردم ایران برسونند. ممنونم از تو سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. مرکز ملی امنیت سایبری بریتانیا در توصیه‌نامه‌ای هشدار داده هکرهای مرتبط با ایران و روسیه با جا زدن خودشون به عنوان روزنامه‌نگار و کارشناس کاربران دانشگاهی، نظامی، رسانه‌ای و دولتی و همینطور سایر سازمان‌ها رو هدف قرار داده و اطلاعات اونها رو سرقت می‌کنند. به گفته این مرکز، هکرها با دستیابی به اطلاعاتی درباره علایق شخصی افراد و مخاطبان اجتماعی و حرفه‌ای اونها در دنیای واقعی و مجازی و با ایجاد پروفایل‌های جعلی در شبکه‌های مجازی اهدافشون رو با ارسال دعوتنامه‌های جعلی برای کنفرانس یا رویدادهای مختلف هدف قرار میدن. پیشتر گفته شده بود هکرهای ایرانی با نام گربه‌های ملوس مقامات سازمان بهداشت جهانی و متخصصان مسائل خاورمیانه رو هدف قرار داده بودند. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور، با ماست. آقای فدایی، این اتفاقا دستخط هکرهای حکومتی ایران هست، استفاده از روش‌های هک اجتماعی اگر بخوایم اسمشو بذاریم. بله جناب فرزاد، من خدمتتون عرض کنم که از ابتدای پیدایش شبکه‌ها کلا کامپیوتر و اینترنت، هکرها به صورت خیلی تکنیکال حمله می‌کردن برای سرقت اطلاعات، ولی هرچی پیشتر رفتیم و امنیت شبکه‌ها بیشتر شد، این بیشتر رفت به سمت مهندسی اجتماعی. الان شاید به زشت قاطع بشه گفت 90% حملات هکرها به صورت مهندسی اجتماعی انجام میشه، نه تکنیکال. به خاطر اینکه هکرها اون چیزی نیستن که در فیلم ها ما ببینیم کسی که نشسته و تون تون تایپ میکنه یا یک نقطه است. کسی هست که منتظر فرصتی هست برای فریب اون تومه خودش، برای فریب اون کسی که میخواد اطلاعاتش رو سرقت کنه. به چه صورت؟ با جلب اطمینان اون شخص. در این گزارش حتی ذکر شده که در موارد این گروه ها از تعداد افراد بیشتر از 2 یا 3 نفر استفاده میکنن، به عنوان خبرنگار، ژورنالیست یا یک گروهی از یک روزنامه خاص قرارهایی میذارن و زوم میتینگ هایی با افراد میذارن، اعتمادشون رو جلب میکنن، در هنگام اون جلسه یه لینک آلوده براش میفرستن، اون اجرا میکنه و اطلاعاتش از طریق اون لینک آلوده به دست میارن. و جناب فرزاد، بسیار مهم است که اگر شما یک نفر رو هدف قرار بدین و اطلاعاتش به دست بیارین و دسترسی به ایمیلش پیدا کنید، چون بقیه افراد سازمان به اون شخص اطمینان دارن، کافیه که یک ایمیل آلوده از ایمیل این شخص به بقیه بفرستید و بعد رد پای خودتون رو پاک کنید. تعداد بسیار زیادی رو مورد هدف قرار میدید و اطلاعاتشون رو سرقت میکنید. فکر میکنید که چقدر اطلاع رسانی کافی بوده توسط مسئولا که واقعا شاید وجود نداره، کارشناسان امنیت شبکه به کاربران ایرانی که در معرض چنین خطراتی وجود دارن؟ چون میدونم که بسیاری از همکاران خود من ایمیل هایی دریافت میکنن، پیام هایی دریافت میکنن که ممکنه در ظاهر خیلی بیگناه به نظر بیاد، ولی میدونیم که در نهایت احتمالاً یه لینک آلوده قراره ارسال بشه. بله 100% همینطوری. در تمام سازمان ها مخصوصا در غرب این به صورت ماهانه یا هر 2 ماهه یک کورس‌های امنیتی گذاشته میشه که این موارد به اصطلاح ساده و اصلی رو تذکر میدن، ولی گاهن افراد اینو ندیده میگیرن یا فراموش میکنن. ولی بسیار مهم است. در ایران این آموزش خیلی کم صورت میگیره، ولی در شبکه‌های اجتماعی این آموزش توسط افراد مختلف صورت میگیره و مهمترین چیز اینه که باید همه بدونن، حتی به همون دلیلی که ذکر کردم، حتی از مطمئن شخصی که شما میشناسید وقتی یک ایمیل یا لینکی به سمت شما میاد میتونید بهش مشکوک باشید و میتونید دابل چک کنید و مطمئن بشید که آلوده نیست. ممنونم از شما. حجت فدایی، متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور. مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هشدار داده ایران مواد کافی رو برای ساخت چند سلاح هسته‌ای در اختیار داره. رافائل گروسی گفته تلاش‌های دیپلماتیک برای جلوگیری از تولید سلاح هسته ایران باید از سر گرفته بشه. هفته‌نامه نیوزویک هم در یک مقاله تحلیلی با اشاره به اظهارات پیشین مقامات آمریکایی گفته دیپلماسی در حال حاضر مرده، اما این وضعیت پایدار نخواهد بود. نیوزویک به نقل از ویلیام برنز، رئیس سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA، گفته آمریکا هیچ مدرکی مبنی بر اینکه رهبر ایران تصمیمی برای ساخت سلاح گرفته باشه نمی‌بینه. هرچند به عقیده نویسنده مقاله با تغییر شرایط ایران، رهبر جمهوری اسلامی در راستای حفظ امنیت خودش عمل میکنه.
نیوزویک گفته برای خامنه‌ای یا هر کسی که جانشین او بشه، مقاومت در برابر فشار سپاه پاسداران برای نه تنها بازسازی برنامه هسته‌ای بلکه تسریع اون بسیار دشوار خواهد بود. نیوزویک گفته این عمل احتمال حمله نظامی آمریکا به ایران رو بسیار بالا میبره. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، به ما پیوسته. آقای نامور حقیقی، پیش از این گمان زنی‌های زیادی بود که شاید ایران نزدیک شده، بعد بعضی از اندیشکده‌ها حرف از این زدن که ایران به آستانه توان ساخت سلاح هسته‌ای رسیده. حالا می‌بینیم که رئیس دبیرکل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی چنین اظهاراتی می‌کنه. با سلام خدمت شما بینندگان محترم. خب خود مقامات ایرانی هم تاکید کردن که ما میتونیم الان بمب بسازیم، یعنی مواد اولیه‌شو دارن، ولی خب مسئله تستش هست و اینی که روی یک موشکی سوار کنن که بتونه شلیک بشه. مقامات اسرائیلی اون رو 2 ساله تخمین زدن و اون چیزی که آقای آلبرایت گفت که بمب کثیف هست که بتونه با کامیون و اینا حمل بشه، خب میگفتن میتونه 6 ماه. مسئله اینه که اون اراده سیاسی برای انجام این کار به نظر میرسه در تهران هنوز تردیدهای جدی وجود داره و الان در بلوک قدرت ایران 2 تا جریان به نظر میرسه دارن با هم جدال میکنن. گروه اولی معتقده که اون توافق درفت آخری که آمریکا پذیرفته، اروپا پذیرفته با میانجیگری آقای بورل و ایران هم کم و بیش به بخشی از اون خواستاش رسیده و 4 تا فاز داره که در 5 ماه باید عملیاتی بشه. اون رو ایران حالا غیر رسمی اعلام کرده که پذیرفته، ولی اینی که گروه‌هایی که در داخل ایران هستن معتقدن که ما نباید این کارو بکنیم به چند دلیل. برای اینکه اولا زمان زیادی نمونده، 1 سال خورده بیشتر نیست و دولت بعدی اگه جمهوری خواه باشه ممکنه مشکل بازگشت خروج از برجام ترامپ رو پیدا کنیم و دومی که ایران تا موقعیت بازدارندگی پیدا کنه مثل چین و هندوستان میتونه توافق کنه. بلوک نظامی بیشتر طرفدار گروه دومه و سری قبل هم عملا زوری چربید و اونا معتقدن که باید روی سبد روسیه سرمایه گذاری کرد. اون چیزی که میتونه تغییر بازی بده اینه که روسیه به اینا پیشنهاد چتر هسته‌ای و امنیتی بده که توافق امنیتی میخواد که ایران بشه جزء بلوک تحت روسیه، تحت حمایت روسیه و در این حال کمک کنه برای تست هسته‌ای به ایران. بعضیا معتقدن با توجه به فشار جدید آمریکا که داره تانک میده و مراحل جدیدی داره علیه روسیه اعمال میکنه، روسیه برای بقای خودش ممکنه درگاه‌های انحرافی درست کنه که ایران و کره شمالی، جمهوری اسلامی ایران و کره شمالی یکی از اوناست و خب طبیعتا اگه این کارو بکنه ممکنه وسوسه در درون بلوک قدرت ایران ایجاد بشه. ولی فرض کنیم اگر این آفرن روی میز نباشه پیشنهاد و روسیه هنوز استراتژی قبلی خودشون بر مبنای دست‌نیابی ایران به بمب هسته‌ای دنبال بکنه، به نظر میرسه با توجه به اعتراضات و سطح نارضایتی که جامعه ایجاد شده، ناکارآمدی که هست، اقتصادی که شما دائم می‌بینید قطارش رو به فروپاشی و امنیت اقتصادی، امنیت بهداشتی و همه اینا دچار مخاطره شده، جریان توافق بیشتر شده در بلوک حاکمیت. مهم اینه که الان غرب با توجه به حوادثی که هست آیا میتونه بر تعهدات خودش غلبه کنه یا فکر میکنه که ادامه حمایت از جریان‌های مخالف یا به هر حال اعمال فشار اقتصادی میتونه سیستم رو وادار، حداقل اگر بخوان توافق کنن، چیزی که آقای دونیستراس گفت، با امتیازات بیشتر، یعنی حداقل اینه که یا غروب آفتاب رو بیشتر کنن یا اینکه متحد بشن بعد از حتی پایان غروب آفتاب هم غنیسازی 20% نکنن. این چیزی است که هنوز همچنان که توی آمریکا و غرب تردید هست، تو ایران هم درش تردید وجود داره. آقای نامور حقیقی، ولی یک بازیگری که خب این معادله رو خیلی پیچیده‌تر میکنه طبیعتاً اسرائیل هست. فکر نمی‌کنید اگر این تصمیم سیاسی که بهش اشاره می‌کنید رهبر ایران یا بالاترین مقامات تصمیم گیرنده در ایران بگیرن، یک اقدام انتحاری هست اگر چنین بکنن؟ و حتی روسیه هم بالاخره روابط کم و بیش خوبی با اسرائیل داره. آیا ممکنه چنین کاری بکنه در شرایطی که با اسرائیل همچنان روابط حسنه داره؟ ببینید اسرائیل، دولت نتانیاهو، خب فرقش با اینه که الان مشکلات داخلش خب خیلی زیاده، چالش‌های داخلش خیلی زیاده و اون رزمایشی هم که به هر حال با آمریکا انجام داد که مشخص بود هدفش کاملا مسئله بمباران هسته‌ای ایرانه و حتی نه، ولی خب اگر ایران بمب هسته‌ای به دست بیاره قبول دارید که خط قرمز واسه اسرائیل؟ بله، نه اون مرحله نخواهد رسید. ببینید شما اگر اونها تشخیص بدن که ایران میخواد بره به سمت تست بمب، یعنی یه
تمهیداتی وجود داره که بخواد این کارو بکنه. قبل از که اصلا دست پیدا کنه به نظر من برخورد خواهند کرد، یعنی با هر قیمت این کارو انجام خواهد داد. میگم تنها مورد این است که روسیه یک بازی وسیع بکنه، وارد پیمان امنیتی بشه و بیاد توی تست کمک کنه که بعید به نظر میرسه، ولی حالا فرض کنیم اون باشه، خب اون موضوع متفاوتی. در همین حالتی که الان هست ممکنه عده در ایران این توهمو داشته باشن که بگه خب نه ما میتونیم تحریما رو که میتونیم تحمل کنیم، نظامی هم فوقش بمبارون میکنن، بعد میتونیم ما به سرعت بمب بسازیم که خب اشتباه هست. ممکنه این بحث هست واقعا آمریکا و اسرائیل چون میخوان به هر قیمتی این اتفاق نیفته، قطعا ممکنه حتی از بمب‌های غیر متعارف استفاده کنن تاکتیکی برای اینکه امکان برنامه هسته ایران رو به طور کلی متوقف کنن. بنابراین یه بازی با ریسکی است که هزینه‌ش ملت ایران میپردازن، مثل تمام محاسباتی که شما دیدید در بحران‌ها جمهوری اسلامی وارد شده، خوب شروع کرده بعد ادامه داده، فاجعه آمیز تموم کرده و اینم ممکنه به همون مسئله ختم بشه. مهم اینه که تمامیت ارز ایران، آینده مردم ایران، منابع ایران، همه اینها میتونه تحت تاثیر قرار بگیره اگر این اقدام بکنن. حتی حرکت‌های دموکراسی خواهانه، همه اینا هم میتونه تو بحران‌های نظامی عملاً به کاهش پیدا میکنه، به اعما میره، به حاشیه میره، برای که جنگ و درگیر نظامی همه چیز رو تحت شعاع خودش قرار میده و خب این باید دید که چطوری اتفاق میفته. به نظر نمیرسه همچین ریسک با بازی بالایی بکنن، چون ایران بحران جانشینی هم داره و اگر به اون ریسک بره، جانشینی هم به نظر من دچار مشکلات بنیادی خواهد شد و کلیت جمهوری اسلامی چون چالش داخلی داره، چالش خارجی هم داره و چالش اقتصادی داره و چالش مدیریت داره، همه اینها آیندهش رو بسیار مبهم خواهد کرد و من بعید میدونم همچین محاسبه‌ای رو انجام بدن، ولی نتیجهش مشخصه. اگه این کار انجام بدن با هر قیمتی به نظر من آمریکا اسرائیل برخورد خواهند کرد. ممنونم از شما. علیرضا ناور حقیقی، کارشناس مسائل سیاسی از تورنتو با ما. پاپ فرانسیس رهبر کاتولیک‌های جهان در گفتگوی اختصاصی با اسوسییتد پرس گفته اگرچه همجنسگرایی گناهه اما جرم نیست. پاپ فرانسیس قوانین جرم انگارانه علیه همجنسگرایی رو ناعادلانه خونده و از برخورد برخی اسقف‌های کاتولیک علیه همجنسگرایی انتقاد کرده و گفته خداوند همه فرزندانش رو همونطور که هستند دوست داره. کشورهای زیادی وجود دارند که قوانین کیفری علیه همجنسگرایان دارند، اما موضع کلیسا چیست؟ کلیسا باید چه کار کند؟ زیرا اسقف‌هایی وجود دارند که از این قوانین حمایت می‌کنند. ما همه فرزندان خدا هستیم و خداوند ما را همانطور که هستیم دوست دارد. بله، جرم نیست، اما یک گناه است. هر مرد و هر زن باید دریچه‌ای در زندگی خود داشته باشد که در آن امید و کرامت خدا را ببیند. همجنسگرایی جرم نیست، یک وضعیت انسانی است. شادی امین، مدیر شبکه شش رنگ و محقق حقوق بشر از لندن با ماست. خانم امین، برای رهبر کاتولیکای جهان همین حد هم اظهار نظر جالب است، اینطور نیست؟ حالا هرچند گفته گناهه ولی این که میگه جرم نیست، مثل اینه که مثلا در کانتکست ایران اگر فکر بکنیم شاید مصباح یزدی مثلا چنین حرفی بزنه. امیدواریم یه موقعی به این حد عقل برسن، ولی همونطور که دیدید پاپ فرانسیس واقعیت اینه که از زمانی که روی کار اومد یکی از پرچالش‌ترین پاپ‌های دوره‌های اخیر در سده اخیر میتونم بگم بوده که روی موضوع همجنسگرایی دائم بحث ایجاد کرده. در حدود 4 سال قبل از آغاز کرونا 2 تن از همکاران من ایمانیا براون و لوز آریور در واتیکان به دیدن ایشون رفتن. این افرادی هستن از جامعه LGBT، از مسئولان سازمان جهانی ایلگا و همون موقع ایشون مورد انتقاد شدید اطرافیانش قرار گرفت. در واقع کلیسای کاتولیک با سابقه بسیار وحشتناکی که در سرکوب همجنسگرایان داره، مثل مساجد، مثل اسلام و بقیه ادیان، به نظر میاد که این میزان درک و عقلانیت رو دارن نشون میدن که با علم، با مسائل حقوق بشر دیگه این نوع ستیزه‌جویی ممکن نیست و مجبور به پذیرشش هستن. بهترین استدلالی که آورده اینه که میگه دروغگویی هم گناه هست، اما خاطرش کسی رو شلاق نمیزنیم یا اعدام نمیکنیم و با این مقایسه میکنه تفاوت در واقع قوانین مذهبی رو با قوانین عرفی اجتماعی که میتونه مذهب اون رو گناه بدونه، که اون هم البته مورد تردید هست در بسیاری جاها،
اما در این حال علیه جرم‌انگاری همجنسگرایی، علیه این میزان تبعیض بر همجنسگرایان صداشو بلند کرده و این بسیار مثبت، میتونه کمک بکنه در کشورهایی که کلیسا همچنان نفوذ جدی داره، به خصوص در آفریقا، بتونه تأثیراتی بذاره که یک مقدار فضا به نفع رعایت حقوق انسانی جامعه همجنسگرایان پیش بره. من زیاد امیدوار نیستم به اینکه این اتفاق سریع بیفته، چون گفتم اطرافیان پاپ دفعات دیگری هم مقابله که حتی وادارش کردن در یک مورد عذرخواهی بکنه در مورد ازدواج همجنسگرایان وقتی توافق خودش رو اعلام کرده بود. اما همچنان به نظر من ترک جدی هست بین کلیسایی که زنان و همجنسگرایان رو میسوزونده، آتیش میزده و به قتل میرسونده، تا کلیسایی که امروز میاد و میگه میبایست هر گونه جرم و جزای افراد به دلیل همجنسگرا بودنشون از میان برداشته بشه. با استانداردهای کلیسای کاتولیک سرعت این تغییرات خانم امین زیاد بوده و فراموش نکنیم کلیسای پروتستان نیست، کلیسای کاتولیک است که خیلی سنتی است. چه اتفاقی به نظرتون افتاده در این 1-2 دهه اخیر که تونسته یکی از سنتی ترین نهادهای مسیحیت رو اینقدر متحول بکنه؟ ببینید، جنبش LGBT در سطح جهان یکی از متشکل ترین و قوی ترین جنبش های اجتماعی امروزه. خودتون میبینید هر روز ما اخباری داریم در رابطه با تغییر قوانین به نفع همجنسگرایان، به نفع افراد ترنس. در سطح جهان بحث‌های بسیار زیادی سر موضوعات حقوقی اینها دلی کاخ سفید رو در بر میگیره، تا اونجایی که حتی جایی که در قانون اساسی در راجع به همسر رئیس جمهور صحبت می‌شده، سال گذشته شاهد بودیم که مجبور شدن این پاراگراف رو عوض بکنن برای اینکه رئیس جمهور میتونه هر همسری داشته باشه و حتما نباید دگرجنسگرا باشه. در واقع راه رو باز میکنن برای اینکه در پروتکل‌های دولتی افراد همجنسگرا هم بتونن حضور گسترده تری داشته باشن. خب وقتی این جنبش رو ما میبینیم که دائم داره خواسته‌هاش رو فریاد میکنه، حتی در ایران ما میبینیم یکی از پرصداترین در واقع افراد توی این دوره‌های اخیر افراد جامعه LGBT بودن که حقوقشون رو خواستار شدن در میانه انقلاب ژینا و همچنان هستن. در واقع کلیسا هم تحت این فشارها هست. خود جنبش همجنسگرایان در ایتالیا بسیار قوی است و چندین سازمان بزرگ مرتبط با جامعه LGBT دارن کار میکنن و البته این حسن رو هم داره که مقامات کلیسا و واتیکان حاضر به نشستن با نمایندگان این گروه اجتماعی شدن، حاضر به مذاکره شدن و طبیعتاً درس میگیرم. و من خیلی خوشحالم که امروز پاپ گفته تمام اسقف‌هایی که همچنان به جرم‌انگاری روابط همجنسگرانه اعتقاد دارن بهتر خودشون رو اصلاح بکنن و برن آموزش ببینن. این در واقع در تقابل با اون ایده‌ای هستش که اصلاح رفتار همجنسگرایانه رو با انواع تراپی‌های وحشتناک قرون وسطایی و من جمله شوک تراپی آنچنان که در ایران امروز مرسوم هست در پیش رو میذاشته و به سرکوب این جامعه میپرداخته. به نظر من همونطور که گفتین بسیار مهمه، به خصوص از سوی کلیسای کاتولیک، و امیدوارم به بهبود وضعیت همجنسگرایان به ویژه در کشورهایی که تحت مذهب مسیحیت در کشورهای آفریقایی به ویژه همچنان به شدت تحت ستم هستن بیانجامه و البته بسیاری کشورهای اسلامی ازش درس بگیرن. خانم امین، پاپ در جغرافیای زندگی میکنه که کم و بیش بالاخره لیبرال هست، دست کم خارج از همون محدوده قلمرو واتیکان کل اروپا لیبرال هست، کم و بیش با موضوع همجنسگرایی کنار آمدن، حتی اقشار مذهبی. ولی همطور که خودتون اشاره کردید در بخشایی از جهان مثل آمریکای جنوبی، مثل آفریقا هنوز کلیسا خیلی متنفس هست. چقدر فکر میکنید که چنین اظهاراتی ممکنه دوشقه بکنه، جدا بکنه اون بخش بسیار سنتی تر رو از کلیسای کاتولیک در واتیکان؟ ببینید، صحبت‌های پاپ امروز در واقع یک اعلام جنگ هم هست به اون کسایی، یا اعلام در واقع مخالفت جدی هست با اون کسایی که همجنسگرایی رو جرم میدونن. اونجایی که برمیگرده میگه خدا تمام فرزندانش رو دوست داره و این یک موقعیت انسانی است و کسی حق نداره. در واقع گرایش همجنسگرایانه رو طبیعی تعریف میکنه، از هر گونه مجازات او از سوی مذهب و کلیسا و به خصوص قوانینی که در کشورها با اتکا به مذهب
گذاشته میشه جلوگیری میخواد بکنه. طبیعتا این شکاف جدی هستش، میدونیم خودمون در مذاهب دیگه هم این شکاف‌ها به وجود اومده. در این حال من فکر میکنم که پاپ اونقدر قدرت داره و محبوب هست در کلیسای کاتولیک در این دوره که بتونه افراد بیشتری رو به نظر خودش جلب بکنه، ولی به هر شکل بدون این شکاف‌ها جامعه نمیتونست جلو بره، بدون این صداهایی که گاهن ایزوله میمونن اما حقیقت رو میگن و جامعه رو به جلو میبرن، ما امروز نمیتونستیم از این فضای دموکراتیک یا لیبرالی که ازش اسم بردین در اروپا بهره مند باشیم. من امیدوارم که در آینده وضعیت بهتری رو با توجه به این شکافی که امروز ایجاد شده در نظرات کلیسای کاتولیک در کشورهایی مثل مکزیک، همونطور که گفتین آمریکای لاتین بسیار رنج میبره از این سنت کلیسای کاتولیک و امیدوارم که تغییرات جدی رو در دوره‌های آینده یا بحث‌های مهمی رو شاهد باشیم. ممنونم از شما. شادی امین، مدیر شبکه شش رنگ و محقق حقوق بشر از لندن. امروز دبیرکل سازمان ملل به همراه نماینده دائم اسرائیل در مقر سازمان ملل در مراسم افتتاحیه کتاب اسامی قربانیان هولوکاست شرکت کرد. در این کتاب نام نزدیک به 5 میلیون قربانی هولوکاست به ترتیب حروف الفبا توسط کارشناسان تایید و منتشر شده. در بخشی از این مراسم و به یاد قربانیان هنرمندان به اجرای آواز و نواختن موسیقی پرداختند. مریم رحمتی همکارم از مقر سازمان ملل در نیویورک به ما پیوسته. مریم، بیشتر بگو در مورد این مراسم. فرداد، به مناسبت روز یادبود هولوکاست امروز بنیاد یاد وشیم بنیادی هست در اسرائیل در کتابی رو منتشر کرده درباره اسامی قربانیان هولوکاست. همونطور که می‌بینید این کتاب پشت سر من هست، کتابی بسیار بزرگ که نام 4,800,000 قربانی هولوکاست رو در خودش جا داده. این کتاب به ترتیب حروف الفبا هستش. همچنین مکان تولد، تاریخ تولد و مکانی که افراد به قتل رسیدن در این کتاب نوشته شده. همونطور که می‌بینی اسامی اینجا نوشته شده هستند، همچنین تاریخ‌های تولد و مکانی که جون خودشون رو از دست دادن. قطر این کتاب به 8 متر میرسه و ارزش هم 1 متر هست. این کتاب امروز توسط دبیرکل سازمان ملل آنتونیو گوترش و نماینده دائم اسرائیل افتتاح شد و از زمان افتتاحیش افراد زیادی به اینجا میان تا اسامی خانواده هایی که در هولوکاست از دست دادن رو پیدا بکنن. من با یکی از قربانیان، خانواده های قربانیان در واقع حرف زدم و اون تاکید میکرد که چقدر حرف زدن درباره هولوکاست و اطلاع رسانی در این مورد مهم هست و با یکی از کسانی که جامانده هست، از جاماندگان هولوکاست صحبت کردم و اون میگفت که مهم هست تا ما در مورد هولوکاست حرف بزنیم، در این مورد اطلاع رسانی بکنیم تا از وقایع این چنینی در آینده جلوگیری بشه. پس از اینکه این کتاب افتتاح شد، نماینده اسرائیل در سازمان ملل و آنتونیو گوترش هر دو سخنرانی‌های انجام دادند که در سخنرانی‌های خودشون در مورد روز یادبود هولوکاست و اهمیتش صحبت کردند. در بخشی از سخنرانی خودش گیلاد اردان، نماینده دائم اسرائیل،
اسرائیل در مورد مقام‌های کشورهایی صحبت کرد که هنوز دشمن یهودیان هستند و تدارک حمله می‌بینند علیه یهودیان و همچنین هولوکاست رو رد می‌کنند. و بعد از اینکه مراسم خاتمه پیدا کرد، من با گیلاد اردان حرف زدم، اون اشاره کرد به ابراهیم رئیسی، رئیس جمهور جمهوری اسلامی، که در مصاحبه‌ای که با یکی از شبکه‌های آمریکایی داشته هولوکاست رو به نحوی انکار کرده و اون در سخنرانی خودش گفت که اسرائیل با موضوعات این چنینی هم در فضای مجازی هم توسط کشورهایی که مقاماتش هولوکاست رو انکار می‌کنند مقابله خواهد کرد و هدف اسرائیل همین هست که با این موضوعات مبارزه بکنه. همچنین باید بگم که در سال 2005 که مجمع عمومی سازمان ملل 27 ژانویه رو اختصاص داد برای روز یادبود از قربانیان هولوکاست، دقیقاً می‌خواست کشورها رو تشویق بکنه که با برگزاری‌های مراسم‌های مختلف بتونن این روز رو در موردش حرف بزنن، در مورد آیین‌ها حرف بزنن، تا باشه که همه مردم از آیین‌های مختلف بتونن همدیگر پذیری و احترام به آیین‌ها رو یاد بگیرند. و این چیزی هست که این کتاب هم نشون میده. باید بگم گفته شده که این کتاب زندگی میده به نام‌هایی که در این کتاب هستن، به کسانی که در جریان هولوکاست جون خودشون رو از دست دادن. ممنونم از تو. مریم رحمتی، همکارم از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک. مایک پومپئو، وزیر خارجه سابق آمریکا، در کتابش که دیشب در همین برنامه بخشای از اون رو بررسی کردیم، گفته با رهبران زیادی دیدار کرده ولی اشرف غنی بدترینشون بوده. آقای پومپئو گفته اشرف غنی متقلبی تمام عیار بوده. اظهارات وزیر خارجه سابق آمریکا درباره آقای غنی با موجی از واکنش‌های متفاوت در بین افغان‌ها روبرو شده. عارف یعقوبی، همکارم از بخش افغانستان اینترنشنال، اینجا در استودیو با ماست. از این تندتر دیگه نمیتونست در مورد رئیس جمهور سابق افغانستان صحبت کنه. دقیقاً همینطور از فراد، بی سابقه است به نوع خودش. یک مقام ارشد آمریکا در مورد رهبران سیاسی افغانستان، آنچه که پشت پرده در ارتباط با مذاکرات دوحه جریان داشته و همینطور نحوه استفاده از پولهایی که به افغانستان فرستاده شده توسط آمریکا، این جزئیات، این ادبیات، این لحن واقعا بی سابقه است. مایک پومپئو در فصل مربوط به افغانستان در کتابش میگه که با رهبران زیادی در طول مأموریتش دیدارهای داشته، از جمله رهبر چین شی جینگ پینگ، ولادیمیر پوتین و همینطور رهبر کره شمالی. اما اشرف غنی به قول او بدترینش بوده و همینطور بسیار با زبان صریح میگه اشرف غنی به خاطر حفظ منافع شخصی و قدرت شخصی خود خون سربازان آمریکایی را در افغانستان هدر داد. و حتی بیشتر از این میگه که وقتی اشرف غنی را میدیدم و سیاست‌هایش را میدیدم، موضوع اجرایش میدیدم، میگه حالم به هم میخورد. و همینطور در مورد عبدالله هم اظهارات بسیار صریح داره. میدانیم که عبدالله شخص دوم در افغانستان بود، رئیس شورای صلح بود و میگه دکتر عبدالله و اشرف غنی در واقع اجازه داد به باندهای فساد در افغانستان تا میلیون ها دلار از کمک های آمریکا، کمک های بشردوستانه برای مردم افغانستان در واقع بدزدن، حیف و میل کنن. زبان بسیار صریح داره. و همینطور در ارتباط به جایگاه و پایگاه اجتماعی اشرف غنی اشاره میکنه. جالب است فردا که آقای پومپئو میگه این اشرف غنی که به قول او متقلب تمام عیار هست، دوستان بیشتری در آمریکا داره نسبت به افغانستان. اشارهش به این است که اشرف غنی آدم بیریشه‌ای بوده در افغانستان، جایگاه پایگاه اجتماعی نداشته، به خاطر اینکه سالهای سال در آمریکا در محافل اکادمیک، در تینک تانک ها و از خیابان کی، از کی استریت اینجا نزدیک ما که مشهور است به خیابان لابی ها و لابیگرا اشاره میکنه، میگین آدم عمرش به اینجاها گذشته، اصلا آدمی نبوده که در افغانستان یک مملکت به هم ریخته و درگیر جنگ و چند پارچه را در واقع مدیریت کنه. بخشی دیگر هم در ارتباط به ساختار ارتش افغانستان و اینکه چرا ارتش افغانستان یک شبه فرو ریخت به این اشاره میکنه، چون آمریکایی ها، خود آقای پومپئو در واقع اینا حامیان اصلی، حمایتگرای اصلی آموزش و تجهیز اردو و ارتش افغانستان بود. جالب است، میگه ما آمریکایی ها فکر میکردیم که
در افغانستان ارتشی بسازیم که اون سبک و استایل ارتش آمریکا را داشته باشه. به همین خاطر سعی کردیم که میلیون ها دلار هزینه کنیم تا ارتش افغانستان با استفاده از نرم افزارهای مدرن، مثلا از دوربین های مثلا شبین، از استفاده از هلیکوپترهایی که برای حملات هوایی استفاده میشد، از اینا آموزش ببینن، یاد بگیرن. اما این اشتباه بود. میگه بجای این ای کاش آمریکایی ها سربازان افغانستان را آموزش میداد تا جنگ های چریکی یاد بگیرن که در دره ها و در دامنه های کوه و در جنگل ها و اینا با طالبان بجنگه. این در واقع یک اذعان هست که میگه یک نگاه استراتژیک آمریکایی‌ها داشتن که دقیقاً درست از آب در نیامده. حالا جزئیات دیگر هم هست در ارتباط به پروسه صلح دوحه که اگر فرصت هست بشه اشاره کنم. حتما. مطمئنم که آقای غنی که این کتاب رو خونده یا احیانا نقل قول‌هاش رو دیده خیلی خرسند نشده از توصیفی که وزیر خارجه سابق آمریکا در مورد او داشته. آیا واکنش‌های دیدیم در بین کسانی که نزدیک بودن به آقای غنی؟ ما میتونیم ناراحتیش حس کنیم. چرا؟ هرچند خودش صحبت نکرده ولی معاونش صحبت کرده. امرالله صالح که معاون اول آقای اشرف غنی در ریاست جمهوری افغانستان بود، بسیار به هم ریخته. در واقع عصبیتش میشه در توییت ها و در واکنش هایش دید و گفته که در واقع آنچه آقای پامپئو در کتابش در مورد افغانستان و رهبران افغانستان و پروسه صلح گفته ابر دروغ هست. در واقع اون روایت را که پامپئو ارائه کرده از پروسه صلح که گفته غنی و افراد نزدیک به غنی مانع اصلی در واقع روند مصالحه با طالبان بود، آقای صالح میگه نه، این دروغ هست و اتهام میبنده. در واقع جنگ کلمات هست، اتهام بندی هست. میگه که در واقع آمریکایی ها افغانستان رو به راولپندی به پاکستان واگذار کرد. البته اینجا باید اشاره کرد که پامپئو در کتابش ذکر میکنه که ما وقتی با طالبان مذاکره میکردیم، گفتگو میکردیم، همیشه یکی از نکات عمده و اساسی برای ما این بود که پاکستان و هند همیشه باید در نظر داشته باشیم به خاطر اون منافع وجوه مشترک که از نظر منافع ملی میان آمریکا و هند و پاکستان وجود داره. انتقادات زیادی متوجه خود او هست برای مذاکراتش با طالبان. اصلا خود اون تصویرش در دوحه که کنار رهبران طالبان ایستاده تصویر سورئالی است واقعا. چیزی اشاره‌ای کرده به این انتقادها یا نحوه مذاکراتش با طالبان؟ این نکته جالب است. خب پامپئو در واقع سازماندهنده اصلی مذاکره صلح با طالبان در دوحه بود. پامپئو بود که زلمه خلیلزاد را به عنوان نماینده ویژه یا رئیس هیئت مذاکره کننده آمریکا در دوحه فرستاد. آقای پامپئو اشاره میکنه که آقای خلیلزاد آدمی بسیار مخفیکاری بود و به این مخفیکاری شهرت داشت در واشنگتن میان محافل سیاسی. اما علی الرغم این میگه ما آقای خلیلزاد رو به خاطر اینکه زبان پشتو میفهمه و با سیاستمداران افغانستان از نظر تاریخی و اینا مشترکات داره، اینو انتخاب کردیم که با طالبان مذاکره کنه. اذعان میکنه که بعد از سال 2017 در واقع آمریکایی ها به این نتیجه رسید که دیگه در افغانستان ما منافع ملی ما در واقع تامین نمیشه، چیزی نداریم که از نظر آمریکایی ها بسیار برای ما اهمیت داشته باشه. از این نظر از اون خطوط قرمزی که ما داشتیم که حفظ دستاوردهای 20 ساله بود و حقوق زنان بود و آزادی‌های مدنی اینا بود، اینا رو به نحوی نادیده بگیریم و سریع بریم به اون نکته‌ای که آقای ترامپ رئیسش در واقع رئیس جمهور آن وقت آمریکا می‌خواست. خواستی ترامپ این بوده که باید سربازان آمریکایی از افغانستان خارج شوند و ما دیگر مالیه دهنده‌های آمریکایی در افغانستان نمی‌خوایم که هزینه‌های بیشتر از این داشته باشیم. در واقع می‌فهمیم فضای انتخاباتی بود. بیشتر مخاطبای اینا در واقع در داخل آمریکا بود. سعی می‌کرد مخاطبای داخل و رای دهنده‌های آمریکایی را راضی نگه دارن و در اون زمان هم البته آمارها نشان میداد که اکثر آمریکایی‌ها از حضور بسیار پرهزینه نظامی و دیپلماتیک آمریکا در افغانستان ناراضی اند. به این هم اشاره میکنه. اما اینا سیاستمداران آقای پامپئو نمیپذیره مسئولیت‌ها رو در واقع واگذار میکنه به آقای بایدن و اینا که بایدن بود که به گفته او در واقع این فاجعه را رقم زد. ممنونم از تو. ممنونم. عارف یعقوبی همکارم از بخش افغانستان اینترنشنال با ما و ممنون از شما که ما رو در این بخش برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از ساختمان کنگره در واشنگتن به پایان می‌بریم.